تیتر اول امشب: جمشید شارمهد از کجا به ایران کشانده شد؟ ترکیه، تاجیکستان یا امارات؟ اطلاعاتی که تیتر اول به دست آورده چیز دیگری را نشان می‌دهد. برگزاری کنکور همزمان با بحران کرونا. وزارت بهداشت ایران میگوید تردید ایجاد نکنیم، برگزار می‌شود. و ستاد احیای دریاچه ارومیه میگوید میزان آب این دریاچه 8 برابر شده. به تیتر اول خوش آمدید. سلام بر شما. تیتر اول به اطلاعاتی دست یافته که مسیر آخرین سفر جمشید شارمهد مدیر گروه تندر را نشان میده. این اطلاعات از سیستم موقعیت‌یابی گوشی همراهش به دست اومده. دیروز وزارت اطلاعات ایران اعلام کرد جمشید شارمهد رو در ایران بازداشت کرده و تصاویری هم از او در تلویزیون دولتی پخش کرد. حالا اطلاعاتی که پسر آقای شارمهد در اختیار تیتر اول قرار داده نشون میده که او از آلمان به دبی سفر کرده و از اونجا به عمان رفته. ایران اینترنشنال نمیتونه درستی این اسناد رو 100% تایید کنه، اما شواهد ظاهری به نظر درست میان. بر اساس این اطلاعات که تاریخچه نقشه گوگل تلفن آقای شارمهد رو نشون میده، او روز 3 مرداد وارد فرودگاه بین‌المللی دبی میشه و در هتلی در همون نزدیکی اقامت میکنه. 4 روز بعد از مسیری زمینی به استان بریمی در عمان میره، منطقه‌ای که گفته میشه مرزبانی نسبتاً راحت‌تری برای ورود به خاک عمان داره. و بعد از اونجا راهی بندر سوهار در ساحل شمالی عمان میشه که فاصله دریایی چندانی با ایران همونطور که در نقشه هم میبینید نداره. بنابراین احتمال داره که او را از راه دریایی به ایران منتقل کرده باشم. با این حال روزنامه جوان نزدیک به سپاه پاسداران امروز مدعی شده جمشید شارمهد مدیر گروه تندر 10 مرداد ماه در تاجیکستان دستگیر شده. در طول نیم ساعت آینده خبرنگاران ما از تاجیکستان و آلمان و همینطور فرزند آقای شارمهد از کالیفرنیا با ما خواهند بود. پیش از همه اما بریم به دوشنبه. خبرنگار ما شهناز کاملزاده با ماست. شهناز، چقدر الان ممکن هست اصلا کسی به تاجیکستان بیاد با توجه به محدودیت‌ها؟ آیا دولت تاجیکستان اطلاعاتی به تو داده که نشون بده که ایشون به دوشنبه آمده باشه؟ سلام. واقعا در حال حاضر در پی این همگیری کووید رفت و آمد به تاجیکستان خیلی مشکل شده است. آخرین پرواز از کشور اروپایی آلمان به تاجیکستان این 28 ایول 28 جولای بود و طور من با سفارت آلمان در تاجیکستان هم صحبت شدم. دیگر هیچ پروازی هم نبود، تنها از آلمان به تاجیکستان دیپلمات ها سفر داشتند و اون هم سفر بسیار سفر عاجل بود. بنابراین و کسی از شهروندان آلمان با هیچ مشکل به سفارت آلمان در تاجیکستان مراجعه نکرده است. همچنین من به وزارت داخلی تاجیکستان و وزارت خارجه تاجیکستان زنگ زدم، با مسئولان این نهادها وزارت‌ها صحبت کردم. آنها از چنین این واقعه هیچ خبری ندارند و اطلاعات هم رسمی ندادند و حتی گفتند که ما در این مورد چیزی نمیدونیم، خبری نداریم. ولی میان تاجیکستان و ایران سال 2010 سازشنامه عاید به اکسترادیسیون استرداد مجرمان و امضا رسیده است که اگر هم شاید چنین حالت هم رخ داده باشد، در نتیجه این سازشنامه میتواند تاجیکستان این کار را انجام داده باشد. ولی تا 2 هفته آخر پرواز تنها بود از روسیه، از ترکیه و شاید از کشور چین. بله. دیگر از هیچ کشور تا این 2 هفته آخر پرواز به تاجیکستان نبود. ممنونم از تو شهناز کمالزاده، خبرنگار ما در دوشنبه. هم تو که شهناز توضیح داد در واقع غیر ممکن نیست سفر به تاجیکستان در این روزها، اما کار بسیار دشواری هست به خصوص برای شهروندان غیر تاجیک. شایان شارمهد، پسر آقای شارمهد از لس آنجلس با ماست. آقای شایان، خیلی ممنونم که وقتتون رو در اختیار ما قرار دادید. میدونم که شرایط دشواری هست. چطور شد که پدرتون تصمیم گرفت به دبی بره؟ واسه کار. و چطور شد که شما این نقشه رو به دست آوردید که مسیری هستش که پدرتون از دبی به عمان رفته؟ از طریق تلفن شما میتونستیم ترک کنیم، از طریق گوگل.
آیا به شما گفته بود که برنامه سفرش چیه؟ قرار فقط دبی بره یا از دبی قرار بود به جای دیگری بره؟ قرار نبود دبی بره، از اونجا قرار بود پرواز کنه یه جای دیگه. یعنی دبی رو قرار بود بره ولی قرار نبود از اونجا به عمان بره. منظورتون؟ نه. ببخشید من متوجه نشدم. یعنی دبی جزء برنامه سفرشون بوده یا نه؟ از دبی قرار بود بره به طرف هند. از دبی قرار بود بره به طرف هند. سوالی که برای خیلی ها مطرح هست این هستش که با توجه به اتفاقی که برای آقای فولادبند افتاد، چرا پدر شما چنین ریسکی کرد به کشوری که نزدیک ایران هست سفر کرد؟ به خاطر جریان کرونا زیاد راه بازی نبود که بتونه بره به هند و قبلش هم هند رسیده بود، ولی به توجه به کرونا کل کانتری رو شات داون کردن و مجبور بود برگرده به آلمان. بعد از اونجا سعی دیگه کرد که وسط راه گرفتنش، کیدنپش کردن. خانمی که کنارتون هست گمان میکنم خواهر شماست، درسته؟ بله. اگه شما میخواید صحبتی بکنید، آیا پدرتون توضیحی بهتون داده بود در مورد این سفری که داره انجام میده؟ بله، رفته بود برای کار، چون که کارشون کامپیوتری هستش. رفته بودن بعضی موقع میرن آلمان یا جای دیگه به خاطر کار، ولی متاسفانه وقتی رفتن کرونا شروع شد و همه جا شات داون شد. درسته. میدونم که پدرتون شهروند آلمان هست، در آمریکا اقامت داشته ولی شهروندی آمریکا رو نداشته. آیا شما به پلیس فدرال، به FBI اطلاع دادید این ماجرا رو؟ بله. اونها چی گفتن؟ آیا اطلاعات جدیدتری اونا در اختیار دارن؟ فعلا دارن اینوستیگیت میکنن. با هر کی هم بتونیم حرف بزنیم که اطلاعاتی داره در این موضوع، هم آلمان، هم آمریکا، هم توی امارات، هم ایران، هر کی که میتونه اطلاعاتی بده در این موضوع که اتوریتی هست تو این کار، خیلی خوب میشه. در ابتدای برنامه اشاره کردم که یکی از روزنامه‌های نزدیک به سپاه پاسداران مدعی شده که پدر شما در تاجیکستان دستگیر شده. هرچند اونطوری که خبرنگار ما میگه خیلی بعید هستش که همچین سفری ممکن باشه. شما اطلاعاتی در این زمینه دارید؟ دروغه. مثل چیزهای دیگه جمهوری اسلامی دروغه. پدر ما هیچ وقت پاشو نمیذاره تو تاجیکستان یا تو کشوری که نزدیک به ایران باشن. دروغه. چجوری کشوندنش اونجا، چجوری دزدیدنش ما نمیدونیم. آیا تا این لحظه مقامات سفارت آلمان در واشنگتن دی سی یا پلیس فدرال آمریکا چیزی به شما گفته که روشن‌تر بکنه که چه اتفاقی برای پدرتون افتاد؟ فعلا همه چشماشون به موضوعن، همه چشماشون به ایرانن، ببینن الان چی داره میشه، ولی فعلا تو اینوستیگیشن هست. بله. خیلی چیز باور نکردنی هست کم و بیش دیگه که شما وارد یک کشور ثالثی بشید و ماموران اطلاعاتی کشور دیگر شما رو بذارید بدون تعارف بگیم بدزدن و ببرن به یک کشور دیگری. اولین لحظه‌ای که این خبر رو شنیدید واکنشتون چطور بود؟ شکسته بود. ما هنوز تو شوکیم. بله. اصلا باور نکردنیه. یک گزارش دیگری هم هست که میدونیم حدود سال 2011 اگر اشتباه نکنم یک سوء قصدی قرار بود به علیه پدرتون انجام بشه در گلندر، همون نزدیکی لس آنجلس در کالیفرنیا. آیا بعد از اون اقداماتی نکرد که امنیتش رو بیشتر از گذشته حفظ بکنه؟ اون 2009 بودش که جمهوری اسلامی یکی رو فرستاده بود اینجا کالیفرنیا دم خونه‌شون که پدر ما رو بکشن و هم FBI هم پلیس اینجا تونستن جلوشون رو بگیرن و اونو زندانی بکنن. البته بعدش هم آزاد شد، رفتش ایران برای خودش. بعدشون خب توهین‌های حرفی بود ولی در آمریکا کاری نمیتونستن بکنن. بله. ممنونم از هر دوی شما، خانواده شارمهد از لس آنجلس با ما. خیلی ممنون. مرسی. ممنونم از شما. بریم به هامبورگ آلمان. همکارم احمد صمدی از جزئیات بیشتر زندگی جمشید شارمهد در این کشور هم اطلاعاتی به دست آورده. احمد، چه اطلاعات بیشتری داری؟ فردا جان، بر اساس اطلاعاتی که ما داریم در واقع آقای شارمهد در سال 1362 از ایران مهاجرت میکنه به آلمان و با یکی از فرزندانش که 1 ساله بود و اون موقع میاد به آلمان و در آلمان سکنا میگزینه و در اونجا زندگی میکرده و حتی در اونجا وارد دانشگاه میشه و در رشته آیتی در دانشگاه فارغ التحصیل میشه. در سال
1989 که میشه سال 1368. بعد از اون وارد چند تا شرکت میشه بر اساس اطلاعات شرکت‌های مختلفی که در زمینه تحصیلی او بهش کار میدن، در اونجا کار میکرده تا اینکه در سال 1997 یک شرکت مخصوص خودش رو راه میندازه که در همین زمینه برنامه نویسی بوده و ظاهرا یک برنامه‌ای هم نوشته بوده به اسم یونیپد که در خصوص کاربردهای صنعتی داشته این برنامه. و بعد از اون هم در سال 2002 ظاهرا یک شرکتی رو در آمریکا ثبت میکنه و بعد از طریق اون شرکت سعی میکنه که به آمریکا بره و در آمریکا ساکن میشه، اما به هر حال اقامتش برای آلمان بوده و به آلمان برمیگشت و به اونجا میرفته و بعد از اون هم فعالیت‌های سیاسیش رو شروع میکنه. من سعی کردم که از چند تا از گروه‌های سیاسی که در آلمان هستن و گرایش‌های در واقع پادشاهی دارن از اونا سوال بکنم در خصوص آقای شارمهد که به من گفتن چندان علاقه‌ای ندارن که در این خصوص صحبت کنن، چرا که اصلا معتقد بودن که خط مشی که ما داریم با ایشون متفاوت بوده و ما چندان علاقه‌ای نداریم که در این خصوص صحبت بکنیم. ممنونم از تو احمد صمدی، خبرنگار ما در آلمان. اما درباره گروه تندر چه میدونیم؟ فتح الله منوچهری معروف به فرود فولادوند مؤسس انجمن پادشاهی ایران بود. آقای فولادوند به همراه دو عضو دیگه گروه تندر در خرداد 1390 ظاهراً در مرز ایران و ترکیه ناپدید میشه. گفته میشه در اونجا ربوده شده و به ایران برده شده، ولی تا امروز خبر دقیقی از سرنوشتش در دست نیست. بعد از اون جمشید شارمهد در لس آنجلس به عنوان سخنگوی گروه شناخته میشه که همونطور که شنیدید دیروز اعلام شد به دست وزارت اطلاعات ایران افتاده. گروه تندر مسئولیت چند عملیات رو بر عهده گرفته، از جمله انفجار در حسینیه رهپویان وصال در شیراز در سال 1387، انفجار در محل دفن روح الله خمینی در سال 1388. جمهوری اسلامی میگه که چند نفر رو هم که عضو این گروه بودن دستگیر کرده و بعضی از اونها رو هم حتی اعدام کرده. ایرج مصداقی تحلیلگر سیاسی از استکهلم با ماست. آقای مصداقی، چه میدونیم در مورد این گروه؟ چه پیشینه‌ای داره؟ چه شد که اینقدر به شهرت در واقع رسیدن الان و 2 از اعضاش به نظر میاد که به ایران برده شدن؟ برای سلام عرض کنم خدمت شما، همچنین خدمت بینندگان عزیز. ببینید آقای فولادوند یه برنامه‌های تلویزیونی داشتن. بعد از اون برنامه‌های تلویزیونی ایشون یه عملیاتی رو تحت عنوان تندر سازماندهی کردن. عملیات بسیار بسیار ساده‌لوحانه و میتونم بگم ابلهانه‌ای بود. تعدادی افراد سوار هواپیما شدن، از فرانکفورت به بروکسل رفتن. موقع که به بروکسل رسیدن حاضر نشدن از هواپیما پیاده بشن. ابتدا تصور کردن که این احتمالاً یه عملیاتی است یا هواپیما رو میخوان برباین. گارد پرواز اومد دیدن نه، اینا یه مشتی خانواده هستن، افراد هستن که اونجا میگن ما میخوایم فقط تو هواپیما بشینیم، نمیخوایم پیاده بشیم. در صورت اونا رو پیادهشون کردن. این شد عملیات تندر. ولی بعداً میدونید همین به عنوان یه سازمان شد، همین به عنوان یک داستانی شد و خب آقای فولادوند، آقای فتح الله منوچهری روی بلند پروازی ها و ساده لوحی هایی که داشت در هر صورت به ترکیه رفت و از همونجا ربوده شد و به ایران برده شد. این بماند. ولی بعد از اون در واقع این گروه تندر دستگاه امنیتی شروع کرد به سوء استفاده کردن و میدونیم که در جریان بمبگذاری در حسینیه رهپویان وصال که ابتدا برای ماه‌ها مطرح می‌کردن که این یک در اثر سحرنگاری بوده، در اثر مینی بوده که در اونجا بوده، نمایشگاهی که بوده. آقای محسنی ژه‌ای میگفت، اون موقع وزیر اطلاعات بود، آقای پور محمدی اون موقع وزیر کشور بود. ولی بعد که خامنه‌ای به شیراز رفت، اینا دوتایی هم اونجا بودن، نشستن با هم دیگه بحث و تبادل نظر. یه دفعه‌ای گفتن که اینو گروه تندر انجمن پادشاهی این رو انجام داده و بعد هم عده بیگناه رو گرفتن به خاطر همون اعدام کردن. میدونیم همون موقع آقای عبدالله شهبازی که به اطلاعات سپاه، حفاظت اطلاعات سپاه پاسداران نزدیک هست، ایشون مطلب نوشتن، ایشون روشنگری کردن، بارها توضیح دادن که مواد انفجاری که در اونجا به کار رفته فقط و فقط در اختیار سپاه پاسداران بوده و توضیح دادن افرادی که دستگیر شدن بیگناهانی بودن. اما بارها از این موارد دیده بودیم. من همون موقع توضیح دادم که اینها بیگناهن و توضیح دادم هر کسی تحت هر عنوانی با انجمن پادشاهی ارتباط داره ارتباطش رو قطع کنه، به خاطری که قطعا در طور دستگاه امنیتی است. سایت اینها و هم اون سایتی که ادعا می‌کرد تندر در ارتباط با این گروه هست
قطعا توسط دستگاه امنیتی اداره میشد و بعد ما میبینیم در جنبش 88 باز این مسئله فعال شد و میدونیم که اینها به دروغ مطرح کردن. ابتدا آقای علی محمدی رو ترور کردن و بعد دستگاه امنیتی روی اون مانور داد و بعد متوجه شدیم که گفتن مجید جمالی فشی این کار رو انجام داده در ارتباط با اسرائیل، که اون هم دروغ بود. مجید جمالی فشی یک بیگناهی بود که فقط به آذربایجان رفته بود، عضو تیم کیک بوکسینگ ایران بود، اونجا به سفارت امریکا رفته بود و بعد میدونیم در به اصطلاح روشنگری هایی که ویکیلیکس کرد این مسئله از پرده بیرون افتاد، او رو دستگیر کردن و بیگناه به جوخه اعدام سپرده شد. بنابراین این مسئله حتی بعداً در 88 ممنونم آقای مصداقی به این اتهام اعدام کردن. سپاسگزارم. میراج مصداقی، تحلیلگر سیاسی از استکهلم سوئد با ما. طبیعتا بعد اشاره بکنم ادعایی که آقای مصداقی بهشون اشاره کرد در مورد وبسایت تندر، ما به طور مستقل نمیتونیم اون رو تایید یا تکذیب بکنیم، نظر ایشون هست. 10 پزشک اصفهانی در نامه انتقادی به حسن روحانی مهمترین وظیفه او رو حفظ جان مردم عنوان کردند. این پزشکان گفتند آنچه صعودش رو به تماشا نشسته اید نه نرخ ارز و تورم که منحنی آمار مرگ و میر عزیزان ماست. اما فرمانده ستاد مدیریت کرونا گفته تا زمانی که 2/3 مردم به کووید 19 مبتلا نشن یا واکسن این بیماری کشف نشه، سناریوی همه‌گیری ادامه خواهد داشت و صحبت از شکست کرونا به گفته او فقط یک واکنش هیجانیه. کرونا با کنکور هم گره خورده. محمد باقر قالیباف میگه رعایت نشدن پروتکل‌ها در آزمون دکترا باید پیگیری بشه. او گفته تعویق آزمون سراسری تا گذشتن از اوج کرونا ضروریه. رئیس سازمان سنجش اما از برگزاری کنکور طبق مصوبه ستاد ملی کرونا خبر داده. معاون آموزشی وزارت بهداشت ایران هم گفته کنکور با وجود همه هشدارهای مرتبط با کرونا باید برگزار بشه و مسئولین نباید تردید ایجاد کنند. همزمان مینو محرز عضو کمیته علمی ستاد ملی مقابله با کرونا پیشنهاد داده کنکور در استادیوم‌ها و فضاهای باز مثل استادیوم آزادی برگزار بشه. دکتر بهروز توکلی همه‌گیرشناس از لندن با ماست. آقای دکتر توکلی، این پیشنهادی که داده شده که در استادیوم‌ها فضاهای باز کنکور رو برگزار بکنن چقدر عملی هست به نظر شما و چقدر کمک میکنه بالاخره به شیوع کمتر این بیماری؟ ببینید، جای بسیار بسی تأسف هستش که همونطور که تا الان در 6-7 ماه گذشته مدیریتی در ایران در رابطه با کنترل کرونا وجود نداشته، این هم در ادامه همون هستش. یعنی الان ما میبینیم که در اکثر کشورهایی که موفق بودند، الان مثلا فرض میگم نمونهش در هنگ کنگ، اینها یک چند گروه از به اصطلاح پرسنل مثلا هواپیمایی یا کشتیرانی اینا رو آزاد گذاشته بودن که وقتی میان اینا تست نشن. الان 100 مورد وقتی که تو کشور پیدا شد، 100 مورد ابتلا، اینها وضعیت اضطراری اعلام کردن و تجمع بیش از 2 نفر رو دیگه ممنوع کردن. درست؟ یا مثلا در استرالیا ما همین الان میشنویم میگن که خب وضعیت خیلی به اصطلاح فاجعه انگیز هست، فاجعه بار هست. اونجا چی شده؟ مثلا فرض در 24 سال گذشته در ایالت ویکتوریا 7 نفر فوتی داشتن یا کل مبتلا 670 نفر بوده. حالا ببینیم بحث اینه که آیا در ایران که در وضعیت بسیار وخیم همین الان قرار داره و اکثر بیمارستان‌ها پر هستند و کادرای درمانی همه خسته و فرسوده و تلفات بالا، اساساً این کار حماقت هستش از نظر بنده و هر گونه تجمعی الان نباید انجام بگیره. و از اون طرف هم شما ببینید که همین الان بحث هستش اصلا مدیریتی وجود نداره. خود دانشجوها، جوونا باید چیکار بکنن؟ آیا اینا به لحاظ روحی و روانی ضربه سنگینی میخورن؟ اینا باید آماده بشن با تمام توان برای کنکور. متاسفانه الان نمیتونن اینا تصمیم بگیرن که آیا هست نیست. یکی میگه میخواد انجام بشه، یکی میگه انجام نشه. ولی کلا از نظر من نباید تا زمانی که کاملا کنترل نشده هیچ تجمعی نباید صورت بگیره. ممنونم از شما دکتر بهروز توکلی همه‌گیرشناس از لندن با ما. این بحث جاهایی که تجمع زیاد هست در دوران کرونا بحث جدی هست. تصاویر زنده داریم از مکه، همونطور که میبینید برخلاف معمول این روزها در عربستان سعودی تعداد کسانی که در مراسم حج حضور پیدا کردن نسبتاً کم هست. مقامات سعودی پیشتر گفته بودند حدود 1000 نفر و تصویرم تقریبا همون رو داره نشون میده در این مراسم میتونن شرکت کنن که 30% اونها شهروندان سعودی و 70% شهروندان خارجی ساکن عربستان هستند.
تو این روزا همیشه هر وقت موضوع محیط زیست مطرح بوده عادت کردیم که خبرهای بد بشنویم، ولی حالا یک خبر خوش. ستاد احیای دریاچه ارومیه از 8 برابر شدن میزان آب این دریاچه خبر داده. البته فرهاد سرخوش مدیر استانی احیای دریاچه ارومیه میگه هنوز حال این دریاچه کاملا خوب نشده، ولی افزایش بارش‌ها و استفاده بهتر از منابع آبی میتونه دریاچه ارومیه رو به وضعیت قبلی برگردونه. نیکاهنگ کوهر روزنامه‌نگار و روزنامه‌نگار حوزه محیط زیست از واشنگتن دی سی با ماست. آقای کوثر، به نظر شما آیا این افزایش آب در دریاچه ارومیه خبر خوبی اونطور که همه دارن میگن هست یا هنوز نگرانی ها سر جاشه؟ درود بر شما. اولا 8 برابر نشده، 8 برابر شدن یک خالی بندیه، حدود 5 خورده برابر شده و این رو مقامات نمیگن. نکته دومی است که بارندگی در چند سال اخیر خیلی بیشتر از گذشته بوده و نه اینکه در حقیقت مدیریت اینها کار به این نقطه فقط رسونده. و نکته سوم دارن میخوان آب رو منتقل بکنن از حوزه‌ای که در حقیقت بایستی وارد عراق بشه، رودخانه زاب رو دارن منحرف میکنن که دزدی از سهم جای دیگه است. نکته این است که خبر نسبتا خوبه، چرا که از وضعیتی که مثلا سال 92 93 بود خیلی بهتر شده، اما سال 1374 در زمان هاشمی رفسنجانی سطحش خیلی بالاتر از این بود و حجمش حدود 30 میلیارد متر مکعب بود، الان حدود 4 میلیارد متر مکعبه. و از اون زمان که سدسازی‌ها رو شروع کردن و بعد برداشت آب‌های زیرزمینی زیادتر شد به این نقطه رسید. اگر بخوایم بگیم بله الان نسبت به چند سال پیش خیلی بهتره، اما نسبت به چیزی که باید باشه، یعنی تراز اکولوژیکش، یعنی سطح 1274 متر و در حقیقت حجم 13 میلیارد متر مکعب، خیلی هنوز جا مونده و تا زمانی که به اون حد نرسه هر ادعایی به نظر من در حد تبلیغاته. ممنونم از شما. نیکاهنگ کوثر روزنامه‌نگار حوزه محیط زیست از واشنگتن دی سی با ما. تصاویر زنده داریم از محل فرماندهی ناسا که در حال آماده باش هستند برای بازگرداندن 2 فضانورد آمریکایی، داگ هارلی و باب بنکن، که قرار تا ساعتی دیگر از ایستگاه فضایی بین‌المللی با سفینه اسپیس اکس به سواحل فلوریدا برگردن. ولی همطور که در تصویر می‌بینید این سواحل فلوریدا به خاطر طوفان ایسایاس به شدت آب و هوای آشفته‌ای داره و به همین دلیل یک مقدار تغییرات در برنامه سفر اونها ایجاد شده و قرار هستش که در جای فرود بیان که این طوفان تاثیر کمتری داره. پیکر خسرو سینایی، کارگردان مشهور سینمای ایران، امروز در قطعه هنرمندان به خاک سپرده شد. کارگردانی که 10 فیلم مستند، سینمایی و کوتاه و بلند ساخته، اما سانسور در ایران همیشه مانع از کارش میشد. چیزی که در بیانیه امروز کانون فیلمنامه‌نویسان ایران هم بهش اشاره شده. در این کلیپ سینایی از خاطره‌ای درباره درخواست یک مدیر وزارت ارشاد میگه. ایشون از من میخواست که لباس بازیگر نقش اول زن رو عوض کنم و من 1 ساعت میخواستم به ایشون توضیح بدم که این تئاتر نیست، سینما از فیلم ساخته شده، تموم شده، چجوری من لباس رو عوض کنم؟ ایشون در نهایت گفت من دلم میخواست کمک کنم که این فیلم نمایش داده بشه ولی شما نمیخوای با ما همکاری. خسرو سینایی حدود 120 فیلم ساخته که میشه به مستند 25 سال هنر ایران اشاره کرد که هیچ وقت البته به نمایش در نیامد. تهران امروز که 1 سال قبل از انقلاب ساخته شد، زنده باد اولین فیلم سینماییش بعد از انقلاب، و همینطور هیولای درون، مرثیه گم شده، در کوچه های عشق، عروس آتش، گفتگو با سایه، جزیره رنگین و بالاخره پروژه قطار زمستانی که اون هم هیچ وقت به سرانجام نرسید. در طول بیش از 6 دهه فیلمسازی خسرو سینایی جوایز بسیاری دریافت کرده، اما شاید مهمترین هاش رو نه از مقامات ایران که از رئیس جمهوری و وزیر فرهنگ لهستان گرفته باشه. همکارم امید حبیبی نیا اینجا با ماست تا بیشتر در مورد کارنامه آقای سینایی صحبت بکنیم. بگو که چه کارنامه‌ای داره. خب فرداد، واقعا در گذشت خسرو سینایی با توجه به اینکه در سالهای آخر عمرش اجازه فیلمسازی بهش ندادن، ضایعه بزرگی برای سینمای ایران، نه تنها به خاطر فیلم‌های سینمایی بلندی که ساخت، به خاطر 10 فیلم مستندی که در مورد فرهنگ و هنر ایران و در واقع محیط زیست، همه چیزهایی که به زیست بوم ایران مربوط میشه ساخته. از اولین فیلمش بعد از برگشتن از وین، بعد از اینکه در واقع هم موسیقی و هم کارگردانی سینما رو
در واقع درس خوند در اتریش و برگشت به ایران در سال 1346. اولین فیلمش رو در مورد یک هنرمند جازه طباطبایی ساخت به اسم شرح حال. بعد به هر حال یک سری در واقع فیلم‌های مستند دیگه ای ساخت که هر کدومش در مورد یک موضوعی هستش که مربوط به بخشی از در واقع تاریخ اجتماعی ایران میشه، مثل مدرسه باغچبان، مثل در واقع هنرمندان مختلف ایران، مثل در واقع آداب و سنت‌های مختلفی که در ایران وجود داشته. و یک دو تا از فیلم‌هاش که خیلی مهم هست، که 25 سال هنر ایران هستش که به دستور ساواک در واقع اجازه پخش ندادن و حتی خودش گفته که بعدا نابود شد. فیلم مهم دیگه ای که ساخته تهران 1356 هست، تهران امروز، که در اون تأخر فرهنگی در واقع اختلافات طبقاتی و چیزهای مختلفی را در مورد تهران یک سال قبل از انقلاب می‌بینیم. و مراسم دفن او هم امروز برگزار شد. مراسم دفنش برگزار شد در قطعه هنرمندان. و دو تا نکته رو من می‌خوام اشاره بکنم. هم کانون کارگردانان سینما ایران و هم کانون فیلمنامه‌نویسان در واقع اشاره کردن به اینکه اجازه فیلمسازی به خسرو سینایی در این سال‌های آخر داده نشد. ممنونم از تو امید حبیبی نیا، همکارم اینجا در استودیو با ما. و به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا فردا همین ساعت بدرود.